Now let's look at the second parable. I take the end of Luke 16 as a parable as well, the rich man and Lazarus. من فکر می‌کنم آخر 16 هم یک حکایت است که ماجرای ثروتمند و فقیر هستش. So let's go ahead and read that from 19 to 31. از 19 تا 31 رو یکی بلند بخونه. شخصی دولتمند بود که ارغوان و کتان می پوشید و هر روزه در عیاشی با جلال به سر می برد و فقیری مقروح بود ایل آذرنام که او را بر درگاه او می گذاشتند و آرزو می داشت که از پاره هایی که از خوان آن دولتمند می ریخت خود را سیر کند، بلکه سگان نیز آمده زبان بر زخمهای او می مالیدند. باری آن فقیر بمرد و فرشتگان او را به آغوش ابراهیم بردند و آن دولتمند نیز مرد و او را دفن کردند. پس چشمان خود را در عالم اموات گشوده خود را در عذاب یافت و ابراهیم را از دور و ایل آذر را در آغوشش دید. آنگاه به آواز بلند گفت: ای پدر من ابراهیم، بر من ترحم فرما و ایل آذر را بفرست تا سر انگشت خود را به آب تر ساخته زبان مرا خنک سازد، زیرا در این نار معذبم. ابراهیم گفت: ای فرزند، به خاطر آور که تو در ایام زندگانی چیزهای نیکوی خود را یافتی و همچنین ایل آذر چیزهای بد را، لیکن او الحال در تسلی است و تو در عذاب. و علاوه بر این در میان ما و شما ورطه عظیمی است، چنانچه آنانی که می‌خواهند از اینجا به نزد شما عبور کنند نمی‌توانند و نه نشینندگان آنجا نزد ما توانند گذشت. گفت: ای پدر، به تو التماس دارم که او را به خانه پدرم بفرستی، زیرا که مرا 5 برادر است، تا ایشان را آگاه سازد، مبادا ایشان نیز به این مکان عذاب بیایند. ابراهیم وی را گفت: موسی و انبیا را دارند، سخن ایشان را بشنوند. گفت: نه ای پدر ما ابراهیم، لیکن اگر کسی از مردگان نزد ایشان رود توبه خواهند کرد. وی را گفت: هرگاه موسی و انبیا را نشنوند، اگر کسی از مردگان نیز برخیزد هدایت نخواهند پذیرفت. So here we have this interesting story. I take it basically as a parable that has both accurate details and sordid details. و اینجا ما حالا به نظر من یک داستان هست، من به صورت حکایت بهش نگاه میکنم، ولی داره یک موضوع دقیقی رو داره میگه که هم از نظر تاریخی میتونه دقیق باشه و هم از نظر این که یک حکایت هست. So we recognize this is basically a picture in a description. It's not clear teaching on the nature of life after death. این یک تصویری هست و توضیحی هست از زندگی پس از مرگ، ولی به صورت خاص و ریز کاملا نمیگه که اونجا چه اتفاقی خواهد افتاد. So we recognize there's a place of reward and a place of judgment. ما میدونیم که اونجا جایی هستش که مردم به اصطلاح پاداش میگیرن و همچنین قضاوت میشن. We recognize there's a great divide between the two, so people can't change after death from one place to the other. چیز دیگه که متوجه میشیم این هستش که یک فاصله زیادی هست بین مردم و مردم نمیتونن از این ور به اون ور دیگه برن، هر جایی که اصلا همونجا گیر میکنن. But we suspect the details are actually fictional. That is, the idea that the rich man can see Lazarus off in the distance and Lazarus can talk to the rich man. و از ما اینجوری میخوایم بگیم که اون قسمتی که دارن با هم دیگه صحبت میکنن به اصطلاح افسانه هست، چیزی هستش که فقط برای حکایت گفته شده.
it would be my understanding that that's the part that's a parable to make a story. That's not a description of what heaven will be like. و اینجا قسمتی هستش که داره توضیح به ما میده که داستان چگونه است، ولی توضیح خاصی در مورد اینکه آسمان چگونه خواهد بود اینجا نیست. So I don't think there's conversation between people in heaven and people in hell, or even people in hell and Abraham or other patriarchs. I think that's told that way for the sake of the story. من فکر نمی کنم که توی اون دنیا مکالمه‌ای باشه بین مردمی که توی جهنم با کسایی که توی بهشتن، یا از جهنم یکی بخواد با ابراهیم بشینه صحبت بکنه. من فکر می‌کنم اینو گفته شده به خاطر اینکه می‌خواد داستان رو، مثال رو بهتر بزنه. But that this place of judgment would be a place of anguish where he was seeking comfort, that seems accurate. و وقتی که داره صحبت میکنه در مورد قضاوت و اینکه اون شخصی که تو جهنم به دنبال جای راحت در هست، این درسته. And the inability to receive divine comfort after judgment also seems accurate. اینکه بخوای بعد از اینکه افتادی تو جهنم دنبال این باشی که راه فراری واسه خود درست کنی، دیگه نیست همچین شانسی، این هم درست هستش. So really the first part of the parable is the introduction to the main point starting in verse 27. و اون قسمت اصلی که هست بعد از مقدمه در اصل از آیه 27 شروع میشه قسمت اصلی. There's a person who is now going to represent traditional Judaism who finds himself judged. و حالا اینجا کسی هستش که حالا به عنوان یک یهودی سنتی خودش رو قضاوت شده پیدا میکنه. And he's going to want to warn his brothers who are still alive that judgment is coming, and he wants them to be able to avoid his fate. حالا اون میخواد به برادراش که هنوز زنده ان یه جوری خبر برسونه که نه، مثل اینکه قضاوت هست و شما یه کاری کنید که نجات پیدا کنید. Look at verse 29. نگاه کنید به آیه 29. Abraham is going to represent the whole Bible, and particularly Luke and Acts. و ابراهیم کل کتاب مقدس رو در بر گرفته، به صورت خاص هم موضوع مهم لوقا و اعمال هست. They have the whole testimony, the whole revelation of God from Moses and all the prophets. میگه اونها تمام اون شهادت هایی که وجود داره و تمام نوشته های انبیا رو و موسی رو دارن. They have what they need to repent. اون چیزی که نیاز دارن برای توبه رو الان دستشون هست. Luke has demonstrated that John and Jesus are the fulfillment of the Old Testament prophets. لوقا تا حالا توضیح داده که یحیی تعمیدنده و عیسی مسیح به انجام رسیدن وعده های اصلی عهد قدیم بودند. Then the man in torment is going to say, oh no, that's not enough. If someone were raised from the dead, then they would believe. ولی اون کسی که توی جهنم گیر کرده میگه نه، اینا کافی نیست. اگر ببینن کسی از مردگان اومده و زنده شده داره میگه، اون وقت توبه خواهند کرد. And so then Jesus prophesies, oh no, even if someone's raised from the dead, they're not going to believe. ولی عیسی مسیح اینجا نوبت میکنه میگه نه، یکی از مردگان هم که قیام بکنه اونا ایمان نمیارن. So beginning here and in the next 3 or 4 chapters, we see some parables that talk about the resistance of faith of the Jews. و ما چیزی که توی فصل داریم میبینیم و ادامه خواهد داد این هستش که یهودیا اون فیض خداوند رو هی دارن پس میزنن و قبول دیگه نمیکنن. There will be an allusion to the history of the prophets, the history of God's revelation, and how it was regularly rejected. و اشاره میکنه به داستان و تاریخ مکاشفه خداوند برای قوم خودش و چطوری اینا به طور مستمر هی قبول نمیکنن و رد میکنن پیام خداوند رو. So this is both a prediction of Jesus' coming death and resurrection and a call to believe the testimony of the prophets and Jesus ultimately in his resurrection. پس این دو مرحله در بر میگیره. یکی رد کردن تمام شهادت ها و گفته های انبیا و موسی و اینا هستش در عهد قدیم و
اون چیزی که توی عهد جدید عیسی مسیح در نهایت داره میگه. And then we'll wrap up today with the two short passages from Luke 17. حالا امروز تمام میکنیم با 2 تا قسمت خیلی کوتاه در لوقا 17. The first one is Luke 17, 7 to 10, that will teach us about the nature of discipleship. 17 7 تا 10 هستش که صحبت میکنه در مورد شرایط شاگرد بودن. اما کیست از شما که غلامش به شخم کردن یا شبانی مشغول شود وقتی که از صحرا آید به وی گوید به زودی بیا و بنشین، بلکه آیا بدو نمیگوید چیزی درست کن تا شام بخورم و کمر خود را بسته مرا خدمت کن تا بخورم و بنوشم و بعد از آن تو بخور و بیاشام؟ آیا از آن غلام منت میکشد از آن که حکمهای او را به جا آورد؟ گمان ندارم. همچنین شما نیز چون به هر چیزی که مأمور شده اید عمل کردید گویید که غلامان بی منفعت هستیم، زیرا که آنچه بر ما واجب بود به جا آوردیم. Please note, this passage is not a social commentary on how we should behave with different economic levels. حواستون باشه که این یک تفسیری در مورد این نیستش که ما تو جامعهمون چطوری باید تو شرایط اقتصادی عمل بکنیم. This is not defending the nature of the master or defending the nature of having slaves or servants. در مورد این نیستش که ما چطوری واقعا ارباب باشیم یا خادم داشته باشیم. What it's really doing is giving us an understanding of how we're to behave as disciples. و چیزی که اینجا مهم هست این است که ما به عنوان شاگردان چجوری باید رفتار بکنیم. How are we to think about our service to God and our service to others on God's behalf? و ما به عنوان فرزندان خداوند چطوری میتونیم به عنوان نمایندگان خداوند رفتار بکنیم. And he uses an example because this would be very clear in the ancient world. از این مثال استفاده میکنه به خاطر این مثال برای جامعه باستانی اون موقع خیلی شفاف بود. The servant didn't think he had rights over the master. غلام هیچ وقت فکر نمیکرد که بیشتر از اربابش حق و حقوق داره. He didn't tell the master what to do. و به غلام به ارباب هم نمیگفت چی کار بکنه. He didn't say, oh, I'll work later, I'm going to rest now. نمیگفت که مثلا من بعدم کار میکنم، فعلا دوست دارم استراحت بکنم. My duty, my assumption is that I will first serve the master, and then after things are all over, I'll take care of myself. وظیفه من اینه که اول اربابمو خدمت کنم و بعد وقتی که وقت اضافه آوردم به خودم برسم. And after he had served the master, it was not expected that the master would say, oh, thank you for doing your job. بعد از اینکه کارش هم انجام داد نباید انتظار داشته باشه که ارباب بیاد بگه خیلی ممنون، مرسی غلام که کارتو انجام دادی. That was just he did it. این کارش بوده، مسئولیت بوده، انجام داده. And so when we think of ourselves as servants, we're just doing the master's work. وقتی که ما فکر میکنیم در مورد اینکه خادمین خداوند هستیم، ما فقط داریم کار اربابمون رو، رئیسمون رو انجام میدیم. We have no basis for being proud or thinking we're more important than other people. ما هیچ حقی نداریم که غرور داشته باشیم یا اینکه فکر کنیم به خاطر کاری که برای خدمت انجام میدیم از دیگران باید مهمتر باشیم. We started with the idea this morning of denying ourselves and taking up our cross. So we simply do that. We deny ourselves and follow Jesus wherever he leads us. ما امروز صبح اینجوری با هم دیگه شروع کردیم که ما باید خودمون رو انکار کنیم، صلیب خودمون برداریم، به دنبال عیسی مسیح بریم و اینجوری هم باید ادامه بدیم. So again, this isn't saying we shouldn't be thankful to people who serve. اینجا نمیگه ما نباید تشکر بکنیم و یا خوشحال باشیم برای کسانی که خدمت میکنن. It's very appropriate to say thank you when people minister and do kingdom work. خیلی هم درسته وقتی کسی خدمت داره میکنه و
و پادشاهی خداوند رو ترقی میده ازش تشکر بکنیم. But I'll give you an example from where I live in the city of Memphis. من یک مثال ازتون بزنم در مورد شهری که من درش زندگی میکنم، در منفیس. In Memphis, people are very gracious and hospitable. در منفیس مردم خیلی سخاوتمند هستند و مهمان نواز. It doesn't matter if I preach on a Sunday morning, if I conduct a funeral, conduct a wedding. مهم نیست اگر من یک شنبه صبح موعظه کنم یا برای تشییع جنازه‌ای برم یا مسئله عقد و ازدواجی رو انجام بدم. People always come up and say, "Oh, thank you so much for what you did. I really appreciate it." همیشه مردم میگن مرسی برای کاری که انجام دادی، واقعا تشکر میکنم. Now, I always say, "Well, you're very welcome. I was glad to serve." من همیشه میگم خواهش میکنم، خوشحال شدم که تونستم خدمت کنم. But what I want to say is, well, of course I did. It's my job. ولی چیزی که واقعا میخوام بدم میگم خب آره انجام دادم چون وظیفه‌مه. What do you think a pastor does? فکر می‌کنید کشیش چیکار باید بکنه؟ Of course I preach on Sunday. Of course when you have a wedding or a funeral, of course I do that. حتما من یک شنبه موعظه میکنم وقتی به اصطلاح تشییع جنازه‌ای باشه یا عروسی باشه، من اونجام. I didn't do anything unusual. I just did the job of a pastor. من یه چیز غیر معقول رو انجام ندادم، فقط کار یک کشیش رو انجام دادم. So I'm grateful that they always say thank you, but we just serve because that's what we do. من خوشحالم، قدردانی میکنم که اوناش از من تشکر میکنم، ولی من کارمو دارم انجام میدم. And then the last passage I want to look at is 11 to 17 to 19, excuse me. قسمت آخر 11 تا 19 هستش. هنگامی که سفر به سوی اورشلیم میکرد، از میانه سامره و جلیل میرفت و چون به قریه‌ای داخل میشد، ناگاه 10 شخص ابرص به استقبال او آمدند و از دور ایستاده با آواز بلند گفتند: ای عیسی، خداوند بر ما ترحم فرما. او به ایشان نظر کرده گفت: بروید و خود را به کاهن بنمایید. ایشان چون میرفتند طاهر گشتند و یکی از ایشان چون دید که شفا یافته است، برگشته به صدای بلند خدا را تمجید میکرد و پیش قدم او به روی در افتاده وی را شکر کرد و او از اهل سامره بود. عیسی ملتفت شده گفت: آیا 10 نفر طاهر نشدند؟ پس آن 9 کجا شدند؟ آیا هیچ کس یافت نمی شود که برگشته خدا را تمجید کند جز این غریب؟ و بدو گفت: برخاسته برو که ایمانت تو را نجات داده است. So here in this passage we obviously see a proper response to discipleship. تو این قسمت ما عکس العمل درست شاگردی رو می‌بینیم. When God blesses us, when God heals us, does anything, our proper response is to return to Jesus to give him gratitude. وقتی خداوند ما رو برکت میده، خداوند ما رو شفا میده یا هر کاری برای ما میکنه، عکس العمل درست این است که بریم حضور عیسی مسیح و ازش تشکر بکنیم. But what else do we see? چیز دیگه‌ای که می‌بینیم چیه اینجا؟ There are some who received healing but who did not return to Jesus. ولی چند تا دیگه هم هستن که اونا هم شفا پیدا کردن ولی به عیسی مسیح بر نگشتن. So there is a sense in which this is showing us that some people receive God's blessing, even God's touch, but don't respond in faith. و چیزی که به ما میخواد یاد بده اینه که خیلی‌ها برکت می‌بینن، خداوند اونا رو لمس میکنه ولی با ایمان پاسخ نمیدن، براشون اهمیت نداره. So even a miracle or a divine action in someone's life doesn't guarantee that they are saved. پس یک معجزه و یا یک عمل الوهی لزوماً کسی رو نجات نمیده. The response of a disciple is to return to Jesus and express thanks to him in person. و اون پاسخ درست یک شاگرد این هستش که برگرده به عیسی مسیح و تشکر بکنه، شکرگزاری بکنه به خاطر اون برکتی که دریافت کرده. But here we have another example of what looks like 9 Jewish people who didn't give thanks, but 1 foreign or 1 Samaritan who did. اینجا جالب اینجاست که تو این 10 تا 9 تاشون یهودی بودن و تشکر نکردن ولی اون یکی خارجی بود که اومد و تشکر کرد. And Luke is developing that theme throughout Luke and Acts. و لوقا این موضوع رو
کاملا بهش میپردازه در خود انجیلش و اعمال. God blessed all kinds of people from all kinds of nations, but only some responded with gratitude. خداوند همه جور آدم‌ها از همه امت‌ها رو برکت میده، ولی بعضیا هستن که با شکرگزاری و قدردانی پاسخ میدن. So the Samaritan once again is lifted up as an example of faith, an example of discipleship. پس اینجا باز دوباره اون سامری که میاد و تشکر میکنه نشون میده که داره با ایمان انجام میده و یک مثالی هست برای شاگردی درست بودن. So here in this third section of Luke, we've seen parables, we've seen teaching about discipleship, and hopefully that's given you a taste of what this part is like. و اینجا ما میبینیم که تو این قسمت لوقا داره صحبت میکنه در مورد حکایات مختلف و تو این حکایات ما مثالهایی رو میبینیم در مورد اینکه پادشاهی خداوند چگونه است و شاگرد بودن او چگونه است. From Luke 9 to 19, Jesus is moving to Jerusalem, which means he's moving to his death on a cross. و از لوقا 9 تا 19 عیسی مسیح داره میره به سمت اورشلیم، به معنی این هستش داره میره به سمت صلیب.